سلام، من اومدم با یه سیب زمینی سوخاری خوشمزه از همون سیب زمینی های گرونی که توی رستوران ها سفارش میدین. اینجا اول سیب زمینی رو کامل شستمشون و بعد از اونا رو به قسمت های مساوی برش زدم. حواستون باشه که همشون به یک اندازه برش بخورن، نه کوچیک نه خیلی بزرگ. برای این سیب زمینی هرچه سیب زمینی های ما درشتر باشه، شکل و رخ کار ما قشنگتر در میاد. سیب زمینی ها رو به آبی که از قبل توی قابلمه گذاشتم جوش بیاد اضافه میکنم و میذارم برای 10 دقیقه جوش بخوره. یادتون باشه که یه مقدار نمک هم بهش اضافه کنید. بله، اینجا بعد از 10 دقیقه من سیب زمینی ها رو آبکش میکنم و میریم برای مرحله دوم. اینجا به یخ اضافهش میکنم برای اینکه یه شوکی به سیب زمینی ها وارد بشه. این کار برای چیه؟ برای اینه که سیب زمینی ما ترد بشه. حالا سیب زمینی ها رو میریزم توی سرخ‌کن و سرخ‌کنم و از قبل کفش رو با یه مقدار روغن و ادویه آغشته کردم. اینجا هم دوباره بهش نمک و ادویه هامو میزنم. ادویه هایی که من میزنم فلفل، پودر سوخاری و پودر پاپریکا هستش. اینجا دارم کامل سیب زمینی ها رو با پودر سوخاری آغشتش میکنم. یه مقدارم فلفل سیاه زدم. حالا اینجا کامل با هم دیگه مخلوط میکنم و یه مقدار روغن هم به سیب زمینی ها میزنم. این راز کمک میکنه که روی سیب زمینی من سوخاری بشه و داخلش نرم و خوشمزه بشه. گذاشتمش برای 1 ساعت در دمای 170 درجه بپزه. ببین رخ کارو، فقط خیلی خوشگل شد. اینجا هم براتون تست ترد بودنشو گرفتم. بریم برای اینکه توی ظرفمون بریزیم. اینجا من یه مقدار بهش پنیر زدم و شما میتونید با هر سوسی که دوست دارین اون رو میل کنید. من با سس کچاپ میل کردم. ببین نگم برات از عطر و بوش، از طعمی که داره. دیگه خلاصه اینجا یکم قرتی بازی در آوردم و خودم براتون تستش کردم. میتونه پای ثابت مهمونیاتون باشه. اصلا میتونید به عنوان دورچین ازش استفاده کنید. ببین فوق‌العاده است. نوش جان کنید.